سلام و عرض ادب. امروز دوباره اومدیم خدمتتون با موضوع دستگاه در موسیقی ایرانی. قبل از اینکه شروع کنم دوست دارم تشکر بکنم از کسایی که برنامه رو معرفی کردن. ممنون، سپاس. خب یه یادآوری کوچولو میکنیم. گفتیم که تو موسیقی ایرانی 7 دستگاه داریم: شور، همایون، ماهور، سه‌گاه، چهارگاه، نوا، راست-پنجگاه. گفتیم 2 تا از اینها شور و همایون متعلقاتی دارن. یعنی چی؟ یعنی ما خود دستگاه رو، هر کدوم از این 7 دستگاه رو تشبیه کردیم به کوهنوردی که از اینجا شروع میکنیم، خورد میریم ایستگاه‌های مختلف، گوشه‌های مختلف میریم بالا و فرود. خب گفتیم این سیستم رو دارن. حالا متعلقات هر کدوم از اینا هم همین روند رو دارن، یه خورده جمع و جورتر. متعلقات شور: ابوعطا، دشتی، افشاری، بیات ترک. یعنی متعلقات دستگاه شور میشه آواز ابوعطا، آواز دشتی، آواز افشاری، آواز بیات ترک. متعلق دستگاه همایون میشه آواز اصفهان. حالا اینکه اسم اینا رو هم گذاشتن آواز و نذاشتن دستگاه، این آواز اون فرم آوازی نیست که در موردش صحبت کردیم. خب امروز میخوایم در مورد دشتی صحبت کنیم. دشتی که عشق ما ایرانیاست. یعنی تو تمام نقاط ایران میتونین آثاری از این آواز رو پیدا بکنیم. از موسیقی حماسی، عاشقانه، نمیدونم عزاداری، همه جوره توی دشتی هست. حالا من میتونم یه تعداد مثال براتون بزنم. خب ها شما هم زمزمه کنین ببینین چی یادتون میاد. چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست. آواز معروف ادیب خانساری با پرویز یاحقی زیر 20 سال، نابغه موسیقی ایرانی. خب زمزمه کنیم. ها سلام من به تو یار قدیمی، منم همون هوادار. دوباره زمزمه کنیم. از خون جوان نان وطن لاله، جانم لاله حبیبی لاله. دوباره زمزمه کنیم. شب به گلستان تنها منتظرت بودم. دوباره ای ایران ای مرز پرگوهر، ای خاکت سر. دوباره زمزمه کنیم. داغ یک عشق قدیم اومدی تازه کردی شهر خاموش. دوباره زمزمه کنیم. خیلی چیزا داریم. گریه را به مستی بهانه کردم. دوباره گلنار کجایی که از غمت یا دل شده یک کاسه خون، به لبم داغ جنون، به کنارم تو بمون مرو با. یا روزمون وای که چه تاریک و چه سرده، یا منیژه وای بر من چرا رخت عروسی کردی بر تن، از این کارت شدم راضی بمردن. منیژه وای بر من وای. یا حتی تو موسیقی مذهبی ها ای ساقی لب تشنگان، ای ساقی لب تشنگان، ای جان جانانم سقای طفلانم. یا مثلا به دشت کربلا لیلای محزون بگفتا با صدف خون. یا هزار مثال میشه زد. دشتی بخش مورد علاقه همه ماست و گوشمون با این قضیه خیلی با این آواز، با این سیستم خیلی آشناست. خب حالا میریم که ببینیم این آواز از متعلقات دستگاه شور چجوری کار میکنه. ما دستگاه رو تشبیه کردیم به کوه. از دامنه شروع میکنیم، میریم ایستگاه به ایستگاه، میریم بالا تا میرسیم به قله و بعد هم فرود. یعنی چی؟ یعنی از درآمد شروع میکنیم توی دستگاه، گوشه به گوشه میریم بالا، نغمه‌های مختلف و بعد هم فرود. امروز میخوایم در مورد آواز دشتی صحبت کنیم که از متعلقات دستگاه شوره و مثل همون کوهنوردی باش برخورد میکنیم. بی مقدمه موزیکال شروع میکنیم.
الان ما در محدوده درآمد هستیم، در دامنه کوه ببینیم چی آهنگ های یادمون میاد. سلام من به تو یار قدیمی، منم همون هوا یا چی بود دیگه، گلنار گلنار کجایی، ای ایران ای مرز پرگوهر. پس شروع این آهنگ ها همه در محدوده درآمد هست. ای ساقی لب تشنگان، میخوایم بریم الان بالاتر. الان رسیدیم به بیات راجع که یک گوشه است از این سیستم به نام دشتی. زمزمه کنیم ببینیم چه آهنگ هایی تو این فضاست. حیف حیف که عمرم به پای تو هدر شد، حیف که از جوونیم یا دوباره زمزمه کنیم بنفشه بنفشه دریا کنار اومد. دوباره زمزمه کنیم نامهربونی نمیخواهی بدونی، گذشته برنگشته. رسوای شهرم برو من با تو قهرم، که آب از سر گذشته. داد میخوایم بریم به قله که اسمش هست عشاق. تو درسای قبلیمونم داشتیم، زمزمه کنیم ببینیم چی یادمون میاد. برهی دیدم برگ خزان پژمرده ز بیداد، زمان که از شاخ جدا بود. دوباره زمزمه کنیم پرده از رازت کشیدم، سوی خود بازت کشیدم، اونقدر نازت کشیدم تا نشستیم. دوباره زمزمه کنیم ببینیم چی هست. مریم چرا امشب تو با افسون لبخندی، به جانم شعله افکندی، مرا دیوانه کردی. پس الان رسیدیم به قله و میخوایم برگردیم. ای ایران ای مرز پرگوهر، سلام من به تو. داد بنفشه بنفشه دریا کنار اومد. ای ساقی لب تشنگان. پس دیدین این آواز دشتی هم مثل همون دستگاه کار میکنه، از یه جا شروع میشه. حالا این وسط ایستگاه‌های متعددی وجود داره و ما فقط در مورد 3 تا از گوشه ها صحبت کردیم. حالا در ادامه برنامه به چند تا گوشه دیگه که شخصیت خاص خودشونو دارن میپردازیم. خب دشتی رو خوندیم، از درآمد شروع کردیم، بیات راجع و عشاق. میدونیم که این وسط گفتیم ایستگاه‌های مختلفی هست. یک سری ایستگاه‌ها یا یک سری گوشه‌های ما داریم توی موسیقی، توی هر دستگاهی، که اینا شخصیت ملودیکی خودشونو دارن. یعنی شعرهای مختلفی میتونه روشون قرار بگیره و ما از روی ملودی اونا رو میشناسیم. خب شروع میکنم دشتی خوندن. یعنی محدوده
اون گوشه ها میتونه حول و حوش همون درآمد باشه، ولی ما از رو شخصیتش میشناسیمش رو اسم روش گذاشتیم. یکی از گوشه ها غم انگیزه. خب درآمد، آهنگای درآمد، گل پامچال، گل پامچال، یا سر کوه بلند بس ناله دارم، موسیقی شمال کشور. یا روزای روشن، خدا حافظ سرزمین من، خدا حافظ ای ایران. اینا همه توی محدوده درآمد بود. خب حالا تو همین محدوده درآمد ما بریم غم انگیز رو چجوری میتونیم تشخیص بدیم. خب دشتی، آواز دشتی چی بود؟ چو بشنوی سخن اهل دل. آواز معروف ادیب خانساری با ویولون تجویدی که به اشتباه فکر کنم گفتم پرویز یاغی، نه تجویدی و نی حسن کسایی. اون شور معروفه که ادیب خانساری و پرویز یاغی 20 ساله که نابغه موسیقی ایرانی، حالا توی دستگاه شور در موردش صحبت میکنیم. دشتی چو بشنوی سخن اهل دل، این آوازی بود که همه آهنگایی که مثال زدیم بهش میخورد. حالا غم انگیز، لالای لای لای لالای لای لای. ببینید ملودی داره که شخصیت خاص خودشو داره. شعرهای مختلف میتونید روش بذارید. بیا تا قدر یک دیگر بدانی. راست این غم انگیز هم هست. یا یه شعر دیگه، به صحرا بنگرام صحرا تو بینم. پس از رو شخصیتش ما میشناسیمش. به محض اینکه بشنویم لالای لای لای لالای لای لای لالای لالای لای لای لالای لای لای لالای لای، این میشه شخصیت غم انگیز. خب گوشه بعدی که ما میتونیم دوباره تو همین محدوده بخونیم و از روی شخصیتش میشناسیم کرشمه است. کرشمه یکی از گوشه های خیلی خیلی مهم توی موسیقی ایرانی است و تقریبا تو هر دستگاهی ما میتونیم کرشمه رو بخونیم. خب حالا من شروع میکنم کرشمه رو خوندن و از روی وزنش ما اینو میشناسیم و بعد مقایسهش میکنیم با غم انگیز و فرقش رو در واقع تشخیص میدیم. دشتی چی بود؟ مسئول جوانان وطن. حالا کرشمه، هزار مرتبه به به، هزار مرتبه به به، از آن لب شکرینت. ریتم داره، شخصیت ملودیک داره، وزن خاص خودشو داره، وزن شعری که در واقع روی کرشمه میذارن. مفاعلون فعلاتون، مفاعلون فعلاتون، خدا کند که نباشد اجل به قصد کمینت، هزار و مرتبه به به. میبینی که یه ریتمی هم داره، مثل آهنگ میمونه، یه قطعه ریتمیکه. غم انگیز چی بود؟ لالای لای لای لالای لای لای لالای لالای لای. جواب لالای لای لای لالای لای لای. غم انگیز، کرشمه. خب یه گوشه دیگه که اینو دیگه همه میشناسیم به اسم دیلمان. در واقع گوش ما با این گوشه ها و این دستگاه ها و این آواها آشناست. ما میخوایم فقط اینا رو بهتر بشناسیم. دیلمان توی نزدیکای در واقع عشاق اجرا میشه. جالبه، یه داستانی داره. استاد ابوالحسن صبا دیلمان رو از شمال کشور توی گیلان اگه اشتباه نکنم میشنوه و بعد اینو وارد موسیقی دستگاهی میکنه. در واقع خیلی از گوشه ها از دستگاه های موسیقی ایرانی بخش زیادیشون از
شهرهای مختلف وارد این سیستم شدن، مثل لوری، آذربایجانی، گیلکی، تنگسیری، کاشی، تمام اینا اسم گوشه هاست و میبینیم که در واقع تمام موسیقی نواحی مختلف وارد ردیف شدن. دیلمان یکی از اوناست. حالا چیه؟ لا لای لای دام دارارام دادام دام دادام دارادام. این ملودی رو همه میشناسیم، زیاد شنیدیم. اون آواز معروفی که استاد بنان خونده، چنان در قید مهرت. ما میتونیم شعرهای مختلف هم گوش بذاریم. بیا تا قدر یک دیگر بدان و پس این ملودی برای ما آشناست. یادمون هست که گفتیم آهنگساز میتونه از گوشه های مختلف یا اصلا از این روند به عنوان یه متریال در اختیارشه که بالا بره پایین بیاد و شروع کنه با آهنگسازی. حالا دیلمان رو گوش کنید ببینیم چی یادمون میاد. یک شاهکار از نوجوکی آهنگسازشه که یه خواننده معروف خونده که الان مثال بزنم همتون میشناسین. شعرش هم فکر کنم از لیلا کسرا باشه به نام هدیه. لا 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 یه چیزی تو این مایه ها. هنوز روی درختام فقط جای کلاغه، گلا پرپرنی وای یه دیوونه تو باغه، دلم یه گل آتیش تنم. کار بسیار بسیار زیبا که هایده خونده. خب حالا آهنگساز ممکنه آگاهانه سراغ دیلمان نرفته باشه، ولی خب شباهتی داره، میتونه آگاهانه هم رفته باشه که تبدیل به یک به نظرم کار شاهکار شده. خیلی خیلی آهنگ زیبایی. خب دشتی رو یه دور زدیم، سعی کردیم که با ظرافش آشنا بشیم و قراره که کشتی بگیریم با این مسئله و اصلا سختش نکنیم. یه سری از همکارا میگن خیلی پیچیده است و فلان. نه، خورد خورد قدم به قدم با هم میریم جلو و میبینیم که چشم هم میزنیم، میبینیم که تو باغین و این درخت رو میشناسیم، این گل رو میشناسیم، درخت شور، درخت همایون، چهارگاه، سگاه، و کم کم مسلط میشیم به موسیقی سرزمینمون. ممنون که دنبال میکنین و حمایت فراموش نشه. یوتیوب هم کانال داریم، سابسکرایب کنین و معرفی کنین به دوستانی که فکر میکنین این برنامه براشون مفیده. تا به زودی.